بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 538 که عبارت از اسکیمی کولایتس می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم نمایم. امیدوار هستم که این کیس دلچسب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. طبق معمول یک سلسله اسلاید ها از وبسایت های آزاد استفاده شده به غرض تشویق بلند بردن سویه تعلیمی و همچنان آشنایی دکتران در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشه. از وبسایت هایی که امرای ما همکاری می کنند اظهار امتنان و تشکر می کنیم. سبب مراجعه مریض دردهای بطنی و ایصالات تشکیل میده. تاریخچه مریض بر ما حکایت میکنه که یک مریض 71 ساله می باشه نزد شما مراجعه میکنه همراه با دردهای شدید اپیگاستریک و پری امبلیکال ایریا از 3 روز به این طرف. شدت درد از 10 هفت می باشه. درد کدام انتشار نداره. وصف درد دو می باشه. همراه با قیاد و ایصالات می باشه. البته ایصالات آبی بوده و مخلوط با خون می باشه. تعداد ایصالات در یک روز 4 تا 6 بار می باشه. مریض از تو گرفتن انتیبیوتیک بستر شدن در کدام شفاخانه حکایه نمی کنه. ریویو اف سیستم به استثنای نقاطی که قبلا خدمت شما عرض کردم کدام نقطه مثبت دیگه دیده نمیشه. از نقطه نظر پس مدیکال هیستوری مریض سابقه هایپرتنشن، دیابت، کرونری آرتری دیزیز، هایپرلیپیدیمیا و آزما می داشته باشه. از نقطه نظر سرجیکال هیستوری مریض سابقه کابج و نی ریپلیسمنت می داشته باشه. فامیلی هیستوری نان کانتریبیوتوری الرژی نداره. ادویه که مریض در خانه از او استفاده میکنه عبارت از البیترول، متفورمین، لزینوپرل، آسپرین، استاتین و کاردیازم می باشه. از نقطه نظر پرسونال هیستوری مریض سیگرت، الکل و دراگ استفاده نمی کنه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص محسن می باشه، در کدام حالت دسترس قرار نداره. وایتال ساین مریض در حالت نرمال می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در معاینات بدنی مایلد، مادریت، تندرنس در لور ابدومن جاز میشه. همچنان در معاینه رکتال مریض گوایک پازیتیو می باشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض نگاتیو می باشه. از نقطه نظر معاینات لابراتوری در سی بی سی مریض هموگلوبین مریض 11.8 و هماتوکریتش 36 یعنی انیمیا می داشته باشه. بی ام پی و سی ام پی مریض در حالت نرمال می باشه. الکتروکاردیوگرام مریض ساینس تاکیکاردیا و رایت بندل برانچ بلاک دیده میشه. در تشخیص شما کمک نمیکنه. چست اکسری مریض سابقه توراکاتومی کلپس بر شما نشان میده. در غیر از او انریمارکبل می باشه. البته کدام نمو پریتونیم در نزد مریض دیده نمیشه. البته در این سلاید بر شما کات اسکن ابدومن ساجیتال ویو رو بر شما نشان میده. اگر توجه کنین کولون ها همراه با مواد کانتراست مملو نشده. نورمالی مخاط اما کمتر از 2 میلیمتر می باشه. اگر در اینجا شما توجه کنین مخاط اما فوق العاده ضخیم شده. کانتراست در داخل کولون ها جای نگرفته که این خودش دلالت به کولایتس میکنه. همچنان در این کات اسکن که کرونال ویو را نشان میده، دسندینگ کولون قسمی که شما میبینین مخاطش فوق العاده ضخیم و کانتراست در داخل کولون ها جای نگرفته که خود دلالت به دسندینگ کولایتس میکنه. بالاخره کات اسکن وید کانتراست اکسیال ویو رو نشان میده. قسمی که اینجا شما میبینین دسندینگ کولون مخاطش فوق العاده ضخیم و کانتراست به مقدار بسیار جزئی در داخل کولون جای گرفته می باشه که دلالت به کولایتس میکنه. GI consultation در نزد مریض گرفته میشه. تشخیصشان rectal bleeding most likely secondary to ischemic colitis می باشه. توصیه کولوناسکوپی در نزد مریض میکنن. کولوناسکوپی در نزد مریض صورت میگیره در ناحیه سیگموید ایریا و همچنان در ناحیه دسندینگ کولون پلک های هموریج دیده شده میدانه که دلالت به اسکیمی کولایتس میکنه. البته از این نوع بایوپسی هم گرفته میشه. البته پلن جی آی تیم تشخیصشان
پلک های هموریج در ناحیه سیگموید و دسندینگ کولون دیده میشه که دلالت به اسکیمیک کولایتس میکنن. توصیهشان است که انتیبیوتیک برای 7 روز بایوپسی را فالو اپ کنین و اپتیمایز والیوم استاتس آف د پیشنت. ریپورت بایوپسی سیگموید کولون، میوکوزال هموریج و همچنان اکیوت آن کرونیک انفلیمیشن بعض نقاط فایبروتی که نشان میده، همچنان فوکال گلندیولار اتروفی، تمام از این نقاط تشخیص اسکیمیک کولایت میکنه. مرواریدهایی را که دکتر جوان ما درباره اسکیمیک کولایت برای ما جمع آوری کرده قرار ذیل می باشه. البته این سلاید که از اپتودیت استفاده شده و ما از ناتشکر میکنیم. بیشتر اسکیمیک کولایتس معمولا در دسندینگ کولون، سیگموید و رکتال ایریا بیشتر دیده شده میدانه. البته باید به خاطر داشته باشین در این سلاید برای شما سرکولیشن ام را نشان میده که معمولا توسط سیلیاک اکسس، سوپیریر میزانتریک، انفیریر میزانتریک و همچنان ایلیاک آرتری می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین سوپیریر میزانتریک آرتری معمولا سمال انتستین و اسندینگ کولون و انفیریر میزانتریک دسندینگ کولورکتال ایریا را اروا می کنه. البته در این سلاید اسباب مختلفی کولونیک اسکیمیا را نشان میده. به طور مثال میزانتریک وینس ترومبوسیس که در او جمله هایپرکواگولیشن استیت، لمفوسیتیک فلیبایتس، پورتال هایپرتنشن، پانکراتایت شامل می باشه. اسمال ویزل دیزیز گروپ دیگر تشکیل میده که در او جمله دیابتیس، واسکولایتس، پولی ارتریت نودوزا، امیلویدوزیس، آنتی فاسفولیپید انتیبادی، روماتوید ارترایتس و دیشن می باشه. شاک گروپ عمده را تشکیل میده که در او جمله هایپوپرفیوژن استیت مثل کاردیاک فیلر، همودیالیسیس، پانکرایت، انافیلاکسیس شاک شامل می باشه. همچنان میکانیکال ابستراکشن در او جمله استرانگولیتد هرنیا، کولون کانسر، ادهیژن، رکتال پرولپس شامل می باشه. blood dyscrasia، hypercoagulation state، sickle cell disease، surgical intervention، اقسام مختلفی ادویه، major vascular occlusion در او جمله mesenteric artery thrombosis، cholesterol emboli، colectomy، aortic dissection، aortic reconstruction، تمام از این اسباب مختلفی اسکیمیای کلون ها را تشکیل میده. مرواریدهایی را که درباره اسکیمیک کولایت باید به خاطر داشته باشین، سبب عمده میزانتریک اسکیمیا را در اشخاص مسن تشکیل میده. در اکثریت از این مریضا آنژیوگرافی شریان معوفه را تشخیص کرده نمیتونه. از نقطه نظر سریریات 3 فیز می داشته باشند. فیز اول که به نام هایپر اکتیو فیز یاد میشه، متعاقب هایپوپرفیوژن. در این فیز دردهای شدید بطنی همراه با اسهالات خونی در نزد مریضا پیدا میشه. از نقطه نظر پاتولوژی معمولا در نزد مریضا میوکوزال و سب میوکوزال هموریج دیده میشه. معمولا همراه با کانسرواتیو منیجمنت جواب فوق العاده خوب میده. فیز دوم که به نام پارالیتیک فیز یاد میشه، در این فیز معمولا دردها کم گردیده اما دردها به صورت دوامدار می باشه. آوازهای مایی شنیده نشده، درد بطنی دوامدار و بطن مریضا متورم دیده میشه. فیز سوم که در حدود 10 تا 20% تشکیل میده به نام شاک فیز یاد میکنن. البته در این استیج یک مقدار زیاد مایات و الکترولایت به شکل ترد سپیس در داخل بطن مریض جمع شده و باعث خونریزی ها و گانگرین امایی میگرده. البته در نزد از این مریضا ایجاب ریسوسایتیشن و ایجاب عمل جراحی را میکنه. این سلاید از اپتودیت استفاده شده اوصاف تشخیصی کلونیک اسکیمیا و اسمال انتستینال اسکیمیا را برای شما نشان میدن. معمولا در اشخاص مسن کلونیک اسکیمیا دیده شده میدانه. در تمام عمرها اسمال انتستینال اسکیمیا دیده شده میدانه. پرسیپیتیتن فاکتور معمولا در کلونیک اسکیمیا نادر می باشه، اما در اسمال انتستینال اسکیمیا معمول و یا کامن می باشه. البته در اردو از این حالات یعنی کلونیک اسکیمیا و اسمال انتستینال اسکیمیا مریضا بسیار ضعیف به نظر می خورند. دردهای بطنی در کلونیک اسکیمیا کم اما تندرنس همیشه موجود می باشه.
اما در small intestinal ischemia دردها فوق‌العاده شدید تندرنس معمولا در مراحل ابتدایی دیده نمیشه. ایصالات خونی معمولا در کولونیک اسکیمیا بیشتر نظر به small intestinal ischemia دیده میشه. همچنان در کولونیک اسکیمیا کولوناسکوپی رول عمده را بازی میکنه، برخلاف در small intestinal ischemia MRA و CT آنژیوگرام رول بازی میکنه. در قسمت تداوی مریضایی که نن اوکلوزیو اسکیمیا می داشته باشند معمولا تداویشان سپورتیو یعنی IV فلوید، باول رست، امپریک براد سپکتروم انتیبیوتیک می باشه. البته مریضایی که کولونیک انفارکشن می داشته باشند در نزد از این مریضا هرچی زودتر باید عمل جراحی صورت بگیره. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض میکنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد میخواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقین کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک داکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان naseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.